تا حالا به این فکر کردین که چرا جنگ‌های امروزی اینقدر قابل پیش بینی شدن؟ یک روز خبر از موشک‌های مافوق صوت میاد، روز بعدش جنگنده‌های پنهانکار تیتر یک رسانه‌ها میشن. اما وسط این همه سر و صدا یک پرنده توی سایه‌ها داره شکار میکنه. تا همین چند وقت پیش هیچ کس اسمش رو حتی نشنیده بود و درست حسابی اون رو نمیشناخت. ماجرا از اونجا جالبتر میشه که این پرنده برخلاف غول‌های آهنی و پرخرج خیلی بی سر و صدا و ارزونتر از اون چیزیه که فکرش رو بکنه. داره پشت سر هم رکورد میزنه. توی ماه‌های گذشته تعداد زیادی شکارها و رهگیری‌های موفقش توی مناطق مرزی و کوهستانی به قدری بالا رفته که دیگه نمیشه از کنارش صادرت شد. اسمش هوماست، یک پهپاد رهگیر و عمود پرواز که انگار از دل فیلم‌های علمی تخیلی بیرون اومده، اما کاملا واقعی و عملیاتی توی سازمان رزم نزاجا، یعنی همون نیروی زمینی ارتش، نشسته و داره کارش رو انجام میده. اما بیایید برگردیم عقب‌تر به جنگ اوکراین. همون روزایی که دنیای نظامی مبهوت عملکرد پهپادهای انتحاری و کوادکوپترهای اصلاح شده بود. اونجا بود که همه ارتش‌های بزرگ دنیا فهمیدن جنگ‌های کلاسیک با باندهای پرواز طولانی، آشیانه‌های بتونی عظیم و تشکیلات سنگین دارن منسوخ میشن. شما توی خط مقدم کوهستانی یا مواضع زرهی وقت ندارید که یک فروند جنگنده یا پهپاد سنگین رو روی باند سوار کنید تا بلند بشه. مهندسا و طراحان بومی با رصد دقیق همین درگیری‌ها و الگوبرداری از ابتکارات جنگ اوکراین دقیقاً انگشت روی پاشنه آشیل جنگ‌های نوین گذاشتن. اونا فهمیدن میدون نبرد فردا به چیزی نیاز داره که بدون نیاز به باند پرواز بلند بشه، بتونه تو دل صخره‌ها، لابلای تانک‌ها و توی تنگ‌ترین دره‌ها قایم بشه، در کسری از ثانیه بلند بشه و پهپادهای انتحاری یا شناسایی دشمن رو قبل از اینکه به هدف برسن توی آسمون قفل و منهدم کنه. اینطوری بود که هوما متولد شد، یک جواب محکم به ترفندهای جدید ناتو و جنگ‌های ترکیبی. حالا بیایم بریم سراغ مشخصات فنی و ببینیم که این پهپاد کوچیک چه حرفایی برای گفتن داره. از نظر ساختاری هوما یک پهپاد عمود پرواز یا همون VTOL هستش. این یعنی چی؟ یعنی ترکیب موتورهای عمودی و کروز توی یک بدنه آیرودینامیک باعث شده که دیگه نیازی به باند فرودگاه نداشته باشه. شما میتونید اون رو پشت یک خودروی تاکتیکی زرهی بذارید، وسط کوهستان پیادهش کنید، دکمه استارت رو بزنید و مثل یک هلیکوپتر عمودی بلند بشه و بعد بره توی آسمون تغییر وضعیت بده و مثل یک هواپیمای پرسرعت شروع به کروز کنه. چند تا ویژگی خفن دیگه هم داره که واقعا نباید ازشون بگذریم. سقف پروازی. هوما راحت تا ارتفاع بیش از 12,000 پا اوج میگیره، یعنی یه تسلط کامل بر فراز تپه ها و مناطق مرزی. و اما چشم‌های شب‌بین مجهزه به سامانه‌های اپتیکی و حرارتی پیشرفته که بهش اجازه میده توی تاریکی مطلق شب مثل روز کار شناسایی و رهگیری رو انجام بده. مقاومت در برابر جنگ‌های الکترونیک. دشمن توی جنگ‌های مدرن اول از همه سراغ جمینگ GPS و قطع ارتباط میره. سیستم‌های ارتباطی هوما به طوری طراحی شدن که توی بدترین شرایط جنگ الکترونیک هم کور نمیشن و مأموریتشون رو تا آخر ادامه میدن. اما خب جالب ترین قسمتش اینجاست، مقایسه با نمونه‌های ناتو و غربی، مچ‌اندازی با مدعیان. هر لحظه که میریم جلو مطالب این ویدیو داره جالبتر میشه. اگر بخوایم هوما رو با نمونه‌های مشابه غربی، با اون چیزی که توی ارتش‌های عضو ناتو مثل آمریکا و اسرائیل، آلمان و اوکراین برای واحدهای تیپ و پیاده نظام استفاده میشه مقایسه بکنیم، یه نکات خیلی عجیبی این وسط به چشم میخوره. توی ناتو معمولا برای رهگیری پهپادهای کوچیک یا انتحاری سراغ سامانه‌های بسیار گران قیمت مثل موشک‌های دوش‌پرتاب پیشرفته یا پهپادهای رهگیر سنگین و پلتفرم‌های پیچیده میرن که
هر شلیکشون کلی هزینه رو دست ارتش میذاره. مثلا پهپادهای عمود پرواز شناسایی رزمی آمریکا مثل برخی مدل‌های اسکن ایگل یا پرنده‌های کوچکتر رهگیر وابستگی شدیدی اینا دارن به ایستگاه‌های کنترل زمینی بزرگ و ترابری سنگین. اما هما یه مزیت بزرگ داره که وارد بازی شده: اقتصاد جنگی و چابکی تاکتیکی. در حالی که یک نمونه غربی ممکنه برای استقرار نیاز به لوجستیک سنگین داشته باشه، هما با کمترین پرسنل سریعترین زمان آماده سازی و هزینه به مراتب پایینتر رو داره. دقیقاً همین کارایی رو توی کلاس خودش میتونه راحت ارائه بکنه. این یعنی ایران تونسته با هزینه بسیار کمتر یک بازوی حفاظتی متحرک برای واحدهای زرهی خودش بسازه که از زمین تا آسمون رو زیر نظر داره. اما بخش پنجم، وقتی که شکارچی خودش شکار میکنه. نکته که خیلی ها توی تحلیل ها ازش رد میشن و اون رو گم میکنن توی تحلیل ها اینه که هما فقط یک پهپاد دیدبان ساده نیست. توی ماه‌های اخیر ماموریت‌های این پرنده تغییر کرده. از اونجا که تهدید پهپادهای انتحاری کوچیک و پرسه‌زن روز به روز داره بیشتر میشه، پدافندهای بزرگ و رادارهای سنگین اصلا نمیصرفه که روی این اهداف کوچیک قفل بکنن، چون هزینه موشک پدافندی 10 برابر بیشتر از خود پهپاد هدفه. اینجاست که پهپادهای رهگیری مثل هما میان وسط میدون. این پرنده با قابلیت مانور بالا و سرعت مناسب میتونه خودش رو به پهپادهای متخاصم نزدیک کنه، اونا رو رهگیری بکنه و با تکنیک‌های درگیری هوایی یا انهدام مستقیم قبل از این متوجه اهداف اون پهپادها یا ستون‌های زرهی یا پایگاه‌های خودی بشه، پوزشون رو به خاک بماله. به زبان ساده، هما اومده تا کار گشت‌زنی و پاکسازی آسمون رو برای نیروهای زمینی ما امن‌تر و راحت‌تر بکنه. اما بخش ششم، شاید توی همین چند وقت پیش وقتی اسم پهپادهای ایرانی می اومد، همه یاد پهپادهای برد بلند مثل شاهد یا سری مهاجر می افتادن که توی خطوط استراتژیک کار میکردن. اما ظهور پرنده هایی مثل هما توی بدنه نیروی زمینی ارتش نشون میده که داکترین نظامی کشور از کلان‌نگری به سمت خردنگری تاکتیکی هم حرکت کرده. حالا دیگه هر واحد زرهی و هر تیپ مستقر در مناطق صعب العبور و کوهستانی یک محافظ هوایی اختصاصی داره که بی سر و صدا بدون نیاز به باند و توی دل تاریک شب آسمون بالای سرش رو رصد میکنه و اجازه نمیده هیچ پرنده ناخواسته خیال خام به سرش بزنه. اما شاید توی اخبار سر و صدای زیادی به پا نکرده باشه، اما عملکردش توی میدان عمل نشون داده که آینده جنگ‌های زمینی متعلق به همین شکارچی‌های پنهان و بیبانده. واقعا از کنار این ویدیو واقعا نباید رد بشین. این موضوع بسیار مهمه، خیلی تاثیرگذار بوده این پهپاد هما. و اما کالبد شکافی پیشرفته ترین لایه‌های پنهان ماموریت‌های تاکتیکی هما در زمین. برای اینکه بهتر درک کنیم چرا حضور پرنده‌ای مثل هما توی سازمان رزم نیروی زمینی ارتش اینقدر اهمیت داره، باید یکم عمیق‌تر به ساختار عملیاتی خطوط مقدم نگاه کنیم. توی جنگ‌های مدرن فاصله بین شناسایی یک تهدید تا انهدام اون، یعنی همون چرخه حلقه تصمیم، باید به کوتاه‌ترین زمان ممکن این زمان برسه. در گذشته وقتی یک واحد زرهی یا یک گردان پیاده توی مناطق کوهستانی یا مرزهای ناهموار مستقر میشد، برای داشتن تصویر هوایی دقیق از پشت تپه‌ها یا دره‌های اطراف یا باید منتظر اعزام پهپادهای بزرگ از باندهای پشت سر میموند یا باید به دیدبانهای زمینی تکیه میکرد که دید محدود داشتن. اما هما این معادله رو به طور کلی تغییر داده. این پهپاد به عنوان یک ابزار در اختیار یگانهای تاکتیکی کوچکتر هم قرار میگیره. یعنی فرمانده گردان یا تیپ نیازی نداره که برای بلند کردن یک پرنده شناسایی از فرماندهی کل مجوز بگیره یا منتظر آماده سازی باند و تیم‌های تخصصی بزرگ باشه. اپراتور به راحتی پرنده رو از روی یک سکوی کوچیک یا حتی پشت خودروی تاکتیکی زرهی و در دل کوهستان میتونه راحت پرتاب بکنه و کمتر از چند دقیقه کل منطقه پیرامون زیر پوشش اپتیکی و حرارتی قرار میگیره. این یعنی واکنش سریع در بالاترین سطح ممکن که ارتش‌های بزرگ دنیا سالهاست روی اون دارن سرمایه گذاری میکنن. و برسیم به چالش جنگ الکترونیک و مقاومت سخت افزاری هما. یکی از بزرگترین موانع در جنگ‌های امروزی بخش جنگ الکترونیک EW و
اختلال روی سامانه‌های ناوبری و ارتباطیه. امروزه ارتش‌های پیشرفته مجهز به سامانه‌های جیمینگ قدرتمندی هستند که میتونن سیگنال‌های GPS و لینک‌های کنترل پهپادها رو کور کنن و پرنده رو با یک سقوط مستقیم بفرستن به جایی که به کسی برخورد نداشته باشه یا مجبورش کنن که برگرده. در این میون پهپادهایی که وابستگی مطلق به سیگنال‌های ماهواره تجاری دارن در میدان نبرد واقعی به شدت آسیب‌پذیر میشن. طراحان هما با آگاهی کامل از این تهدید معماری مقاومتی خاصی رو برای سیستم‌های ناوبری داخلی و لینک‌های ارتباطی این پرنده در نظر گرفتن. بر اساس ارزیابی‌های فنی این پهپاد قادره که حتی در شرایط شدید جیمینگ و قطع سیگنال‌های رایج به کمک سامانه‌های ناوبری داخلی پیشرفته اینرسی و اینترنال نویگیشن و سیستم‌های هدایت خودکار پشتیبان مأموریت خودش رو به اتمام برسونه و به پایگاه برگرده. این ویژگی به ویژه در درگیری‌های منطقه‌ای و مرزی که احتمال اقدامات جنگ الکترونیک از سوی دشمن خیلی هم بالاه، یک مزیت حیاتی به شمار میاد و به هما اجازه میده که تا در سخت‌ترین شرایط آلودگی الکترونیکی آسمون چشم و گوش نیروهای خودی باشه. اما مقایسه دقیق‌تر با داکترین پهپادی ناتو و پهپادهای انتحاری پرسه‌زن. وقتی محصولات دفاعی ایران رو با استانداردهای ناتو مقایسه می‌کنیم، معمولاً تفاوت در فلسفه طراحی آشکار میشه. کشورهای غربی و عضو ناتو برای یگانهای تاکتیکی خودشون به سراغ پهپادهای کوچیک دستی مثل ریون یا پهپادهای عمود پرواز شناسایی مثل محصولات شرکت‌های مختلف میرن. این پرنده ها بسیار پیشرفتن، اما دو تا مشکل بزرگ دارن. اولیش قیمت تمام شده سرسام‌آور اونا که ناشی از زنجیره تأمین پیچیده و استانداردهای دست و پاگیر غربیه. دوم، آسیب‌پذیری قطعات در شرایط سخت محیطی و نیاز به پشتیبانی لوجستیک سنگین. در مقابل هما با یه رویکرد بومی‌سازی حداکثری و انطباق با واقعیت‌های میدون نبرد شکل گرفته. پهپادهای انتحاری مدل مانند مدل‌هایی که در درگیری‌های اخیر اوکراین با روسیه دیدیم معمولاً با موتورهای برقی یا ملخی کوچیک در ارتفاع پایین پرواز میکنن و رادارهای بزرگ پدافندی به سختی اونا رو کشف میکنن. از طرف شلیک موشک‌های چند صد هزار دلاری پدافندی به سمت این اهداف ارزون قیمت از نظر اقتصادی فاجعه است. اینجاست که نقش هما به عنوان یک رهگیر ارزون قیمت و چابک برجسته میشه. این پرنده میتونه با استفاده از پلتفرم عمود پرواز خودش به سرعت بلند بشه، در مسیر پهپادهای انتحاری قرار بگیره و با ایجاد تداخل با درگیری مستقیم اونها رو پیش از رسیدن به مناطق حیاتی متوقف کنه. راهکاری که هزینه پدافندی رو به شدت کاهش داده و کارایی عملیاتی رو هم به شدت بالا برده. اما یکی از جذابترین کاربردهای ذکر شده برای هما قابلیت استقرار اون در مواضع زرهیه. یگانهای زرهی در هنگام جابجایی و پیشروی بزرگترین آسیب پذیری را از سمت حملات پهپادی، کمینهای ضد زره و دیدبانهای مخفی دشمن دارند. ستونهای تانک و نفربر به دلیل حجم بالا و سر و صدای زیاد به راحتی از فاصله دور شناسایی میشن و اگر پوشش هوایی متناسبی هم نداشته باشن تومه آسونی میشن برای تسلیحات هدایت شونده از دشمن. با ورود هما به سازمان رزم نزاجا، هر تیپ زرهی میتونه چند فرود از این پرنده رو به همراه خودش جابجا بکنه. در صورت توقف ستون یا ورود به منطقه کوهستانی و تنگناهای جغرافیایی بلافاصله پهپاد به پرواز در میاد و شعاع چند کیلومتری پیرامون ستون رو اسکن میکنه. اگر پهپاد شناسایی یا انتحاری متخاصمی در حال نزدیک شدن به ستون زرهی باشه، هما پیش از این که دشمن موفق به رهگیری اون بشه موقعیت رو کشف و برای انهدام اون اقدام میکنه. حتی میتونه گرا رو بده و حتی میتونه مختصات رو بده برای حملات زمینی. این یعنی تبدیل کردن یک یگان زمینی از یک نیروی دفاعی آسیب پذیر به یک مجموعه کاملا خوداتکا با چتر حفاظتی هوایی اختصاصی. با ظهور پرنده‌های نظیر هما مشخص میشه که نگاه نیروهای مسلح ایران از تمرکز صرف بر تسلیحات راهبردی دوربرد به سمت بهینه‌سازی لایه‌های تاکتیکی و میدانی هم معطوف شده. جنگ‌های نوین به ما ثابت کردن که قدرت تنها در داشتن موشک‌های قاره‌پیما یا جنگ‌های سنگین خلاصه نمیشه، بلکه پیروزی از آن اون ارتشاییه که میتونن در کوچکترین مقیاس‌های جغرافیایی برتری اطلاعاتی و رزمی ایجاد کنن. هممون هم این رو میدونیم و همه هم به این موضوع اذعان دارن که ایران کسیه که
انقلاب جنگ‌های ارزون قیمت رو در دنیا شروع کرده و پرچمدار اصلی اون. هما نمونه بارز یک سلاح هوشمنده، متناسب با نیازهای بومی، ارزون قیمت و در عین حال کشنده برای اهداف متخاصم. این پهپاد بدون سر و صدا و بدون نیاز به هیاهوی رسانه‌ای آروم آروم جای خودش رو در دل یگانهای عملیاتی نزاجا باز کرده و استانداردهای جدیدی رو برای حفاظت از مرزها و مواضع زرهی تعریف کرده. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. واقعا نباید راحت از کنار همچین پرنده‌ای بسیار تاثیرگذار و بسیار عملیاتی گذشت و نباید نقش اون رو واقعا مقایسه کرد با پدافندهایی مثل باور 373 و غیره و ذالک. این پهپاد با کوچیکی خودش جلوی حمله های بسیار شدیدی رو گرفته که من و شما حتی فکرش رو هم نمیتونیم بکنیم. یک پهپاد انتحاری که میخواسته نزدیک بشه به یک محلی که یک خسارت بسیار سنگین رو بزنه، این پهپاد کوچیک یا همین کوادکوپتر کوچیک تونسته جلوش رو به راحتی بگیره. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. حتما با لایک های خودتون ما رو حمایت بکنید و اگرم دوست داشتید میتونید ویدیو رو برای دوستانتون هم ارسال بکنید. حمایت های خودتون رو از ما دریغ نکنید. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.